السلام عليك أيها الإمام المأمون، السلام عليك أيها المقدم المأمول، السلام عليك بجوامع السلام. اتکاء به خدای متعال و اعتقاد به نگاه رؤوفانه و پدرانه حضرت بقیت الله ارواح نافداه به ملت، این تأثیر بزرگ را در زندگی ما و در رفتار ما دارد که ما رو با قوت قلب در مقابل امواج گوناگون وادار به استقامت میکنه. نمیتوانند ملت ایران رو شکست